در این دنیا همه مستعدی باید یک کاری رو بکنیم که برای آخرت ما خوب باشه. ما همه رفتنی هستیم، چه معلول باشیم چه سالم باشیم. آدم باید یک کاری رو بکنه دیگران به یادش باشن، دیگران بگن خدا بیامرزه، نه که بگن خدا لعنتش کنه. حقمو خورد، مالمو خورد، پولمو خورد. خدا هرچی بذاره ولی از حق و ناس نمیذاره.